حضرت عبی چی میگه؟ که من زین رنج دنیا میکشم از بحر دیدارش، وگرنه این به یک دم بزم جان کندن نمیارزد. همه این مهنتی من برادرای عزیز میگه به خاطر اون است که با دیدار الله برسم، و الا همه دنیا را با تمام لذتش جمع کو به یک بزم جان کندن نمیارزد. این ارزش هم یک جان کندن ندارد. پس برادرای عزیز از خداوند برای چی این بنده طلب میکرده؟ اینجا میگه لعلی اعمل صالحا فیما ترکت. خدایا من در دنیا در وقت بسیار به اهمیتی کردم، در وقت تماما اهمیت ندادم. میخواهم که همون به اهمیتی هایی را که در دنیا کردم، وقتهای بیهوده را که گذرانیدم، میخواهم جبران او را با عمل صالح